آقای دکتر سلام. بوکرور. اوکی، سو میشلی کجا هستیم؟ شماره 29 جان بابا، شما 10-29 صفحه 193 193. پس دوباره کجا هستیم؟ چپتر 10 فصل 10 پاسوق 29 کافتت میفرمایند معوز لطم. What is the issue here? Because the book is right in front of me. I'm reading it from the جلد کتاب نشونش بده. شما همین آرسکول رو داری؟ شما چی داری؟ Oh no, I have this book. That's interesting. That's why I have this. خب این باید چپتر 10. Okay, fine. No. This is now we are using the art scroll میشلی. نمیدونم اون که تو کتوبیمه نمیدونم به اندازه مفاشیم داشته باشه. ولی خب اینجا هم نگاه کن. It's the same thing. چیزش چپترش که یکیه. So it's chapter 10 یود. امروز میریم کافتت 29. מעוז לתום דרך אדוני ומחיתה לפועלי עוון. מעוז לתום דרך השם ומחיתה לפועלי עוון. اول ترجمهش میفرمایند که چی 29 کافتت 29. The way of Hashem is a stronghold for the innocent. Right? توم آدم اینسنته، آدم تام، مثل یعقوب آوینو تام، ایش تامشه با حلیم. معوز لتوم درخ هشم. معوز بلشون عوز لمایی تن. The way of Hashem، راههای الاهی، یک پناهگاه. چی بذاریم؟ Right. معوز لهشم stronghold for the واسه آدم بیگناه، آدم innocent فارسی چی میگن؟ بیگناه. و God's way will strengthen the innocent one who goes on his path, i.e. it will defend him in the heavenly court. یعنی ممکنه اینجا مغبون بشه ولی تو شمایم it's going to defend him. ولی اون مخیتا لپועלי عוון, but a ruin to workers of iniquity. God's way is right a ruin to evildoers who flout it, and it brings retribution upon them. یعنی تقاضشون هشم ازشون خواهد گرفت. It prosecutes them in the heavenly court. The Vilna Gaon refers to the verse یه پاسوق دیگه که میگه که چی که یشاریم در که هشم این تو هوشه است. این right این رنی مقایسه میکنه گاون با یه پاسوق دیگه از هوشه. اینجا میگه که چی معوز، میگه که اینجا معوز لتوم درخ هشم و مخیتا لپועלי عוון is parallel توی پاسوق از هوشع که یشاریم در که هشم به صدیقیم یلخوبام. راههای قدوش برخو یشار صاف و مستقیمه. آدمای صدیق میرن توش و موفق میشن و پشتیم. ولی right, so it says what? For the ways of Hashem are straight. The righteous will walk in them and sinners will stumble over them. It is because the wicked adopt methods opposed to Hashem that they have such a disastrous end. میگه این چیزا ویکدا برای اینکه این راه رو راه خودشون میبینه. میگه من خودم اینجوری میخوام برم. متوجه اینو داره میگه که اینا adopt methods opposed to Hashem. یعنی راهی که میگه میخوام مال خودشه میخوام بگم. میگه من اینطوری غذامو میخورم.
من اینطوری ولی میگه میکاشلوبام که میگه یعنی ببینید رشاییم هم فکر میکنن دارن تو راه هشم میرن، میگه یشاریم در کشم صدیقی میرن و چیز میشن، موفق میشن، پشیم همون راه را میرن ولی کاشلوبام. حالا ملبین اینو میگه، because wicked adopt methods opposed to Hashem. That's right. میگه من میرم این راه، اونم همون راه رو میره، درست میگه، ولی اپوز میکنه، یعنی با مخالفت میگه. اصلا میگه که تو من نمیخوام شب باید کار بکنم. میگه درسته هشم میگه شب باید کار نکن، ولی خب من یکم برم کار بکنم برم چیزی نمیشه، میدونی اپوز میکنه. نه یا کدوم میگن نه منظورش چی بوده که کار نمیدونم کارهای سخت بوده، نمیدونم کوکنی بوده، منظورش نبود که نمیتونی درایو بکنی. نه it could be یعنی چیز میکنن، یعنی میگم آره میگن درسته که هشم این چیزی رو گفته ولی خب منظورش نبوده. من نمیدونم این مثلا چجوری ببینید این okay fine. I think it has to do with the reform and conservative also, because they اینا اینجوری چیز میکنن، میگن the orthodox are wrong, we have the right interpretation of the ways of Hashem. But this is exactly چون اینا میدونین چیز دارن، they have their own agenda for saying right because the wicked adopt methods opposed to Hashem. ولی چیزی که هست از خود تورا هم میگن، چون اینجا ببین پاسخ چی میگه ببینین میگه که میگه معوز لتوم در خشم و مخیطا لپوعل آون، یعنی همون در خشم برای پوعل آون چیزشون میشه، مخیطاشون میشه که باز میگه گفته، میگه نه گفته درسته، اینو من میدونم مثلا گفته که گوشت مثلا کاشر بخوریم، ولی هم یو اس دی هم همون من یو اس دی مثلا گاورمنت میگه غذای بد به تو میده، اینطوری توصیف میگه. نه الان تو کنیسه I follow the things, you know. It's a big یه ربای reform دارن for the first time. One of the MKs of Yeshatit, he's a reform rabbi. That's right. So مرتب میگه نه شما اشتباهی میکنین، شما اصلا چیزون از یهودیت اشتباه است، چیز میگه یو اس دی همون ولی تو in Israel it doesn't reform چیزی نداره. It doesn't have a strong hold. متاسفانه تو آمریکا هنوز اکثریت فکر کنم اسرائیل ریفورم اکثریت. It's changing very fast. It's changing very fast. تو اسرائیل هیچ وقت ریفورم موفقیت نداشت. Anyway, right. این الان it's a big deal تو اسرائیل. میدونین این الان کورت سیستم آخرین strong hold لفتی هاست و این بعد از این انتخابات آخر که شده الان دیگه اینا they have majority, good solid majority, the rightists نتانیاهو و چیزو مذهبی ها سو دارن عوض میکنن. الان میدونین تو اسرائیل Supreme Court rules the world، یعنی سپریم کورت میتونه مثلا گاورمنت مثلا اینا نتانیاهو اومد اریه دریا چیزش کرد، وزیرش کرد، سپریم کورت گفته نه you're not allowed to do that. یعنی اینقدر بالاتره. Yes, so they want to change that. They are about within a few months it's going to be changed. That it's اونا واسه اینقدر دارن تظاهرات میکنن چون جدن این آخرین strong hold left. یه وقتی میدونین تو اسرائیل the left was اصلا کاملا in charge. قبل از اون که مناخم بگین میدونین بیاد و تو انتخابات پیروز بشه اصلا اسرائیل یک کشور کمونیستی بود. جدن ruled نه سوشالیسم اینا دوست. اصلا روسا میدونین اولین بار که رأی میدن، اولین کسی که رأی داد به نفع اسرائیل که برای آزاد بشه روسا بودن. روسا گفتن خب خالیه ما یه کشور دیگه خودمون درست کردیم. میدونی اینا فکر کردن که اسرائیل هم میشه کمونیست مثل خودشون. ولی اینجا عوض شد. مناخم بگین وقتی تو انتخابات من سال 77 بود فکر کنم من تو نیویورک بودم اون وقتی تو انتخابات پیروز شد چرا تیلیم خوند مزمور تیلیم first time از اون. ولی اینا هنوز اینا همه چیز از دست دادن، ولی چیزی که هست تو این مدت تمام مثلا جاجا تمام اینا لفتیستن.
چون خودشون انتخاب میکنن. It's a very crooked system. Yes. حالا ولی بذارشون change it. معوز لاتوم در خشم و مخیتال پاله. اول بریم پاسوق بعدی، پاسوق لامد 30. صدیق لعولام بل یموت، صدیق لعولام بل یموت و رشائیم لو یشکنو آرتس. ترجمه میکنن the righteous one will never falter. I mean the long run آدم صدیق چیز نمیشه، نمیفته، سقوط نمیکنه. Even if the righteous falter, their fall will not last forever, for they will rise again. مثل توی اسرائیل شد دیگه، اینا اومدن اونم میدین این انتخابات قبلی که این بنت و لپید چیز شدن، that was ماماشون، این بنت was liar, cheater، اصلا مردم ها چیز کرد، این قول داده بود که به هیچ وجه با اینا چیز نمیکنه. right. so اینا افتادن ولی موقتی بود، باروخ هاشم بعد از 1 سال خورده. right. زیاد نموندن. so میگه که چی؟ for they will rise again. right. که شوی پر صدیق و قم. even if a righteous man falls 7 times he will rise up. پاسوق دیگه است میگه. right. که این هم همون فکرم تا میشله است. right. اینجا اتفاقا چیز میگه که رافوتنر میگه که این نیست که حتی، این ترجمه کرده چی؟ even if a righteous man falls. و میگه که رافوتنر میگه نه، میگه آدم صدیق باید بیفته که بلند شه. it's a prerequisite. نه که حتی اگه افتاد، نه، میگه it's a prerequisite. right. so he will rise. یعنی تا نیفته بلند نمیشه، تا اشتباه نکنه اینه بلند نمیشه. right. so his children will remain after. درسته؟ یعنی حتی اگر یعنی اونزر رو بچه هاش. right. his children will remain after his death. Rabbi Yonah connects this verse with the previous one. The tzaddik will not falter because God will be his stronghold at the time of his misfortune. یعنی میدونی چیز نمیکنه، هیچ وقت خودش نمیبازه. Right. The tzaddik will not falter because God will be his stronghold at the time of his misfortune. A tzaddik is like a tree. Even if the winds blow his branches back and forth, the roots, right? tzaddik گفته کتاماری فرخ، تشبیه شده صدیق به چی؟ به یه درخت. right. The roots underground are steadfast and the tree returns to his upright position. So too, despite the storms of life, the righteous remain firm, for they are anchored by their strong roots. Right. واسه همین میگن که واسه همین تورا میگه کی آدم اتساده، پاسخ تو توراست، میگه کی آدم اتساده. کلیر میگه انسان تشبیه شده به یک درخت. همچنین درخت میدونیم باید ریشه داشته باشه، اگر نه باد میندازتش. امونا ریشه های آدمه که وقتی که در storms، همونجور که درافیاش میگن، ممکنه یه خودی اون چیز بکنه باد، ولی despite the storms of life the righteous remain firm, for they are anchored by their strong roots. Uresha'im lo yishkenu aretz, but the wicked will not dwell. یعنی چیز ندارن. رشائیم هیچ وقت میدونین ترانکولیتی و پیس ندارن. دیگه اونم میگه واسه یک اقیانوس خروشان که چی نمیدونم همیشه پر از گل و کفه. This is the Rishaim. But the wicked will not dwell in the land. The wicked will not endure in the land for long.
their success in this world is only temporary. The memory of the wicked as well as their children will perish. گمارا میگه که چی؟ میگه که شکر این لو رگلاین. شکر اینو تو گمارا شبات خیلی راجع به حروف الفبت صحبت میکنه. اما یه نگاه بکنیم شکر این لو رگلاین، شین قفرش پا نداره. یعنی مثلا اگه فرض کنیم این حروف هم اصلا چوب درست بکنی وای نمیسته. It would be very difficult to balance it. ولی امت is solid. الف مم تاف it's solid. این هم is the same thing. میدونین چیزای موفقیت های رشاییم it's temporary. In the long run exactly what شلوم الملك says. Right? رشاییم لو یشکنو آرتس they are not going to have peace and tranquility. آدم هم همینه که کسی که امونا داره بیتاخون داره میگه بارها اینو گفتیم چیز میگه که خیدا میگه که انگزایتی استراب فلان و اینا کسی که بیتاخون نداره است ولی کسی که بیتاخون داره میگه everything is for good right. چون از چی میاد؟ چون وقتی آدم قبول داره که کوانت بریئا هدف از آفرینش خسد بوده آدم همه چی به اون عینکه نگاه میکنه. یعنی حتی میدونین وقتی سرش یه سوری میاد میگه ببین look you know this is something you know شاید هم به کاری کردم I deserve it okay but it's coming from a loving place you know واسه این هیچ چیزی میدونی چیزش نمیکنه doesn't میدونین هیچ چیزی doesn't keep him off balance میدونین that's because you know it's in امونا اینه it's a very optimistic upbeat. امونا چون میگه اصلا هدف چرا اشرا خودش با خود دنیا را فریده اولام خسه دیوانه because اولام خسه دیوانه واسه اینه که ما هر چیزی میگیم گمزال توبا حسوز گمزال توبا چه جا میگه نه خیره هم داستان ربی عقیوا که داشتم میرفته با اولاغش و خروسش و شمش و اینا میره تو شهر هیچکی راش نمیده مجبور میشه بره خارج میگه گمزال توبا میرم این باد میاد اینو خاموش میکنه و والا رایت هر اتفاقی که میافتاده شمع خاموش میشه خروسه میرونم میخورن حیونا اولاغش هم میخورن حکودی سه گمزال تو میگه ببین حکودی سه حالا اونجا turns out که جدن بدن اون شهره را باشون میاد میبره رایت ولی خیلی وقتا you're not gonna see it like that. این دید نتیجه شد. That's right. خیلی وقتا آدم بعد از 120 سال میبینه که اینو ولی این this is میبینین این Jewish optimistic view از کجا میاد؟ از کجا میاد؟ که ما هر اتفاقی میفته میگیم گمزال تو Who says؟ نه because we believe that هقدش برو who is a loving God. ما این چیز اصلیه. خداوند خدای قهار چیزی نیست که بزن بکن نه He has so much compassion و ما میدونیم که اولام خسه دیوانه چون ما میدونیم و اعتقاد راسخ داریم که اولام خسه دیوانه یعنی کوانت بریئا چون تمام چرا عقلشون بیکار بود چرا اصلا انسان آفرید دنیا را آفرید چون بخواست ما خوبی بکنه زوار عقلش میگه میخواه حتی ابله تیم واسه این by definition ما میگیم آقا از چون عقلش برخو از full control هشم از full control بنابراین by definition هر اتفاقی که میفته we look به قول روانبرگ زدسل میگفت این عکسش رو ما تو بالتیمور دادم اینجا علم کردیم پشت اینا پس اینو چون این روانبرگ زدسل میدونین خیلی چیز بود یه دفعه من چیزش کردم من رفتم از اومد اینجا LAX رفتم پیکاپش بکنم بعد تو چیز چمدونه چیز شده بود چمدونه را خراب کرد چیز کرده بودن اینا اومدن بهش چیز کردن گفتن که اوکی شاید برو فلانجا فکر گفت no خیلی محکم you are gonna change this من اصلا تعجب کردم you damaged it you know you're gonna give me a new suitcase این دستش you know at the time that خیلی چیز بود it was very peace ولی at time که بیاد محکم باشه won't compromise
I learned from him. That's good. Anyway, ولی ببین this really basically چی داره میگه که ببین میگه که آدم چی؟ آدمی که امونا داره صدیق لعلم بلی موت، یعنی ممکنه بزرگترین طوفان هم بیاد حتی که مثلا بلند میشه. چرا بلند میشه؟ چون همش بر میگرده روی این چیز اصلی که اصلا what are we doing here in this world. چرا هشم ما رو کریت کرده و حقودش برخو از فول کنترل and anything رو تمام این لویرها و همه واقعا هر روز باید به خودمون یادآوری کنیم. و ولی ببین آدم بعد چیز که ببین because we live آدم این گمزل توواست. این گمزل تووا this optimistic thing از کجا منشأشه؟ از این اعتقاد راسخ که کونت بریا یعنی the purpose، این که حق داشت دنیا را آفرید علام خس دیوانه، یا به قول زهر حقدوش میگه که میخوق خطوب لهتیو. زهر میگه میخوق خطوب لهتیو چون حقدوش برخو is the epitome of goodness و واسه این هشم اراده کرد آدم خوب میخواد خوبی بکنه. حقدوش برخو دنیا را آفرید، انسان آفرید که سابجکتی داشته باشه خوبی بکنه. علام خس دیوانه. واسه این it runs very very deep in چیز که no matter what happens in life ایسا میگه گمزول تو با خیلی توش هست. حالا یا این خیره رو من اینجا میبینم بعد 120 سال بالا میبینم. ربی عقیوا همونجا دید که دید که اگه دور نشد that's right اگه تون شهر راش داده بودن اونم با بقیه کشته بود رفته بود قطع عام شده بود. Sometimes it doesn't happen. Sometimes من میبینم آدمای صدیق سافرینگ اینجا دارن و چی شد؟ بالا آدم هست. This is temporary, right? داره خشم میگه هشم تنها دلیلی که دنیا رو چیز کرد تو داره خشم با هم خوندیم دیگه. میگه که چرا هشم که همه چیز هشم آمنیپوتنت، هشم همه چیز داره، چیزی احتیاج نداره. هشم از ما چیزی احتیاج نداره اصلا. همه چیزی کسی که آمنیپوتنته، کسی که بالاترین قدرته، یعنی همه چیزو داره، چیزی نمونه. یه چیزو خیلی قشنگ میگه، یه چیزو هشم میسینگ میکنه برای اینکه وقتیش هشم خودش باشه شیر نمیتونه بکنه. میخواست این گودنس رو شیر بکنه، با کی شیر بکنه؟ کسی نبود که گفت که بیا بشر رو بیارم که با اینا شیر بکنم. اونا که نمیفهمن، اون که انجل و اینا که اونا کارشون جدا، من بیارم با اینا شیر بکنم. هشم داره شیرینگ میکنه با ما در حقیقت. خب بریم 31 لامد الف پی صدیق ינוב חוכמה ולשון תהפוכות תיכרת. פי צדיק ינוב חוכמה ולשון תהפוכות תיכרת. מפרמיין the mouth of a righteous one will speak wisdom. Rashi relates ינוב to niv sefatayim, speech of the lips. Ibn Ezra relates it to tenuva, produce. Thus the words of the righteous will produce the fruits of wisdom. تونووا میدونیم بزرگترین کمپانی تو اسرائیل برای پرودوس و اینا تونووا است اسمش، از اینجا میاد. right? A righteous person چیزای دیریون هم دارن، خیلی اخشار خوبی هم داره. A righteous person is compared to a tree. قبلا گفتیم همطورا میگه که کی آدم اتصاده و همینطور تو تیلی میگه He shall be like a tree deeply rooted alongside brooks of water which yields the fruit in due season and whose leaf never withers. A tree produces both leaves and fruit. Though fruit is its main product, the leaf serves a function by providing shade to protect the fruit from heat. So too a righteous person produces both leaves and fruits. The leaves represent, right, his speech in everyday mundane matters, like the leaf that never withers,
right? Such speech is of great value, since, as the sages explain in Sukkah, even the mundane conversation of Torah scholars requires study, right? The fruit represents the speech of the righteous in Torah, which is of primary importance, just as the fruit is the primary product of the tree. A righteous person, right, has so accustomed himself to speak wisdom that it issues, right, from his mouth like fruit. Beautiful, okay? ולשון תהפוכות תיקראת, but his tongue of perversities will be cut off. The tongue of the wicked who prevent the truth of Torah's chokhmah into heresy will be cut off. Right? ולשון תהפוכות תיקראת, דיר یا زود. שפתי צדיق ידעון رצון. رفتیم سر این آخرین یه پاسخ دیگه داریم برای خواهش کنیم. right? آخرین پاسخ این پرک میفرمایند که سفته صدیق یدعون رצון وفی رشائیم تهپوخot. Right? سفته صدیق, the lips of a righteous one know how to appease. The righteous know how to placate, right? And appease Hashem. Placate, نمیدونم. ببینیم پایین رفتیم بریم سر فوتنوت پایینش. We find numerous examples of how the righteous, through the words of prayer and supplication, appeased Hashem's wrath. خشم هشم رو چکار کردن؟ فروکش کردن. At the scenes, and thereby averted harsh decrees when those who worship the golden calf, right, aroused Hashem's anger. Moshe Rabbeinu appealed for divine mercy, right, to save the nation from annihilation. Right, after the sin of the spies, again, Moshe Rabbeinu, right, in entreaties again protected the Jewish nation from the full brunt of divine wrath. The Talmud also, right, abounds with cases where righteous people appeased Hashem's anger and attained the heavenly blessing sought by the Jews. Right? Torah scholars in all generations were also blessed with the divinely inspired wisdom to enable them to find favor with Hashem and appease His displeasure. Rabbi Yitzchak of Bardichev, famous Rabbi Yitzchak Bardichev, was famous as an advocate, right? An advocate for Jews, always finding a favorable way to present their case, right, to the heavenly court. Once he saw a Jewish wagon driver, I was just thinking of this, right, who was busily greasing his wagon wheels while still wearing his talit and tefillin and praying. Instead of berating the fellow for his disrespectful attitude toward prayer, Rabbi Yitzchak turned his eyes heavenward and exclaimed, right, Hashem, look how closely your people are attached to you, even when doing their menial tasks. مثلا دارن گریس میزنن به چرخ گاریشون
they cannot stop praying to you for a minute. اتفاقا من چند وقت پیش تو کنیسه بود، خانم حرف می‌زدن، گفتم ببینید باید نگاه کنید، اینو می‌تونستم برن تو استارباکس، اینا چقدر اشما دوست دارم یا تو کنیسه حرف می‌زنن. اگه میرفتن استارباکس خیلی much nicer also. ولی اومدن کنیسه دارن تو کنیسه حرف می‌زنن. That's good. It's exactly the بلیوی سامی باردیچه. طرف داره با تلیت فیلمش داره گریس میزنه. حالا یکی دیگه بود دعوا میگم، میدونی این اتفاقا این خیلی جالبه، میبینی آدما نگه میداره تو این کار تا اینقدر میارزه. مثلا اون داستان موسی و شبانه که هشم بهش گفت، میره به شبانه هم داشته با هشم صحبت میکرده که من دست به مالم، اینا موسی عصبانی میشن ازش، میگه که کسی با هشم اینطوری صحبت میکنه، کسی اینطوری حرف میزنه، خجالت نمیکشی تو اینا؟ هم سرشو مینداز میره. بعد هشم میگه مال چیزه، مال مولاناه. بعد هشم میگه ببین تو برای وصل کردن آمدی، نه برای فصل کردن آمدی. ما برون رو بگریم و قال را، نه درون رو بگریم و حال را. به موشه تیز میشه، عصبانیش میگه این بدبخت اینقدر میتونه با من کامیونیکیت بکنه، این فکر مثلا باید رخت خواب برای من بندازه، بکنه این کارو بکن، بذار تو همون حالش بمونه. تو اومدی این بدبخت از این حالش در اینم مثل همینه، میدونی اینم تو همین حال خودش نمیفهمه با تفلی موسیقی اینا نباید بره راه قرار. ولی that's what they understand, and Hashem likes, you know, that simple person. I mean, we have a lot of stories like that in چیز اولا تو همون اول چیز یه میدونش رو ابراهیم رو میگه. یه ابراهیم همه رو چیکار میکرد؟ همه رو دعوت میکرد، بهشون غذا میداد، ازش چیز میکردن، تشکر نکن باید برسونش به هشم. یه پیرمرده میاد رایت، هر چی ابراهیم رو چیز میکنه سعی میکنه، طرف نه اصلا کاملا کافر بوده، بیرونش میکنه. تا بیرونش میکنه هشم میگه ابراهیم چیکار کردی؟ میگه دیدی میگه هشم من هر چی سعی کردم، میگه من 80 سال صبر کردم بیا تو چادر تو الان نیم ساعته میوزیک پرید. This is you know. خیلی از این داستانات چیز هست. مال مولانا موسی و شبانش ما تو مدرسه میخوندیم، یادتونه که تو مدرسه اینا درس میدادن. موسی و شبانش معروف ترین داستان مولانا همین موسی و شبان. ببین اینا هر چی توش امت باشه از ما گرفتن. افکور میگن خودش اصلا کبالیست خونده بوده، میگن این مولانا خیلی چیز داشته، خیلی اینا رو بلد بوده. تمام داستانایی که می‌نویسه قسمت‌های خیلی خیلی تورایی داره و قسمت کبالی داره. خیلی راجع به موسی می‌نویسه، میگن why he wrote this is the only one که راجع به موسی می‌نویسه. چه اینقدر راجع به موسی می‌نویسه؟ میگن که خودش ممکنه که اصلا بک‌گراند جویش داشته و کبالا رو می‌خونده بوده. That's very interesting. خیلی داستان راجع، چندین داستان راجع به موسی و هشم و از این داستان داره. یعنی the most تو چیزای کبالا خیلی چیزش هست، یه سفر هیخالوت میگه حقادوش باروخو is ملخ آلوو یعنی insulted، چه میگه تغییر، یک خدای پادشاه تغییر شده است. یه منظور چیه؟ ها؟ تغییر insulted belittle هشم تغییر میگه که میگه ببین، میگه مثل میزنه، میگه ببین مثلا imagine یه نفر میاد پیش پادشاه و به پادشاه میگه که میگه من در بساط ندارم زن و بچه ما تکر بکنم و اینو اون، یه کمکی به من بکن. اینم میاد چیکار میکنه؟ پادشاه میاد اوکی بیا بگی برو زن بچه تو چیز کن. این به جای اینکه با این پوله بره غذا واسه بچه‌اش بخره، میره چکش میخره میاد میذاره تو سر پادشاه و پادشاه هنوزم ولش میکنه. میگه این عقادش برو خوبه. میگه مثلا میگه ببین عقادش برو خوب به ما قدرت کلام داده که چی؟ بریم از خود مولا بگیریم با قدرت کلام مییم تورا بخونیم، تفیلا بخونیم، مردم خوشحال بکنیم etc. ما چیکار میکنیم؟ میایم با این لاشون رو بگیم. این لاشون رو گفتنه عیناً مثل این چیز هست که یعنی این بهت داده که این خودت حافظ خیم اینو میگه، هشم بهت داده که با قدرت کلامت علما بگیری، با تورا با تفیلا صحبتای سازنده، یک قلب شکسته رو میدونی چیز کردن. تو میری لاشون رو میگی؟
دارید این لاشون را گفتن من باش بسید دارید پت میدن تو سر پادشاه. ولی هشم هنوزم continues to give you. ملخ الوف سفر ایخالوت میگه ملخ الوف میگه مثلا میگه فرض کن وقتی گلیات داشت کفر میگفت وقتی با جنگ چیز بود ماماش نوشته تو ناوی هشم نمیتونه همون وقت خشکش بکنه. هشم میگه نه شاید تشوبا کرد همگونه بهش مهلت نم شاید تشوبا کرد. خیلی پیشنته. yes فقط پیشنس نیست نه یکی از صفات‌ها آلوف یعنی میدونین even though ما هممون we insult him he continues to give. تو همون تومر دبورا هم میگه تو تومر دبورا خوندیم که پیشنس میگه صبر میکنه. حالا میگه اینطوری میکنه کسی دیگه بود اونجا تو ارتعاب میگه فوراً اونجا ماشینشو چپه میکنه میگه برو متوجه میگه بذار ببینم حالا شاید تشوبا کرد شاید فکرش عوض کرد شاید اومد کاری کرد. این از اول آفرینشه اول برشید برای الوکیم تشامل الوکیم جاجمنت بعدش هم دید چون به انسان فری چویس داده دیدن کنه باید واسه بعدش میگه هشم الوکیم رحمی ما کامپشن چیز میکنه با دی اوکی سو میتونیم برخواه کنیم جناب ربا. right. کجا هستیم پس اینجا ما اینجا گفتیم که the lips of Abraham righteous know how to appease the lips of the righteous one know how to appease and righteous knows how to placate فکر کنم and appease God and also know how to appease their fellow men by making peace between them. یه چیز دیگه اینجا داریم ها بخونیم اینجا هم Aaron Cohen personified the trait of making peace between man and wife and between feuding Jews. He is praised کی بود اوهف شالom و رودف شالom loving peace and pursuing peace. Avod Rabbi Natan describes how Aaron brought about a reconciliation between two parties. Upon meeting the first party, he said, your friend is distraught about how he wronged you. Durgi. He is even too embarrassed to approach you. Aaron then approached the second party with the very same statement. When the two subsequently met, they hugged and kissed. Torah scholars often utilized unconventional means to make peace between the disputants who came before them. It is told that the Nodab Yehuda, Rabbi Cheskel Landau, Rav of Prague, was asked to educate a case about the disputed ownership of a certain gravesite. After hearing gravesite. After hearing the claims of the two litigants, each of whom claimed that the plot belonged to him, the Nodab Yehuda stated that in order to settle the case, he must see the property in question. At the gravesite, Rabbi Cheskel bent down and put his ear to the ground. The surprised litigants asked the Rav what he had heard. The Nodab Yehuda responded, both of you are claiming that this gravesite is yours, but the earth is saying both of you are mine. Abashed, the two litigants quickly settled their dispute themselves. Right. مثلا I use that بعض وقتا کنیسه شالوم بیت یا نه مثلا بهش پرایوت سوال میکنم میگم ببین دروغی میگم شوهرت خیلی چیزه فلان دعوت نمیگه عکسش هم بزنه یعنی آدم برای چیز میشه دروغ برای شالوم میشه دروغ چیز کرد. That's right. هشم هم واسه سارا و ابراهام گفت کنم رو باید تنها جاییه که That's right. white lie اومده. Yes. من میگم So کجا رسیدیم اینجا؟ ربن یونا connects this verse to the previous one. Even though the mouth of a righteous one will speak wisdom and he speaks only truth,
he will bend the truth for the sake of bringing peace among people. This is in line with the dictum of the sages که الان شما گفتین. توی واموت میگه مطار لول آدم نشاند بدون شلام. It is permissible for a person to alter the exact truth for the sake of peace. The mouth of the wicked, on the other hand, constantly sides with falsehood, favoring the guilty party in an argument and supporting his lies. Ufir Hashem tahpuchot, but the mouth of the wicked knows perversities. Even Ezra renders the righteous know how to say that which finds favor, and the mouth of the wicked ones knows how to speak perversities. Mitzudot adds that they know how to distort Hashem's words, for this is what they are accustomed to doing. A tzaddik who has wronged someone, a tzaddik who has wronged someone knows how to appease the person and ask his forgiveness. He regrets his wrongdoing and expresses his apology so sincerely that the person forgives him immediately. However, when the wicked person comes to appease the one he has wronged, he speaks perversities, lies, and insincerities. اینجا ببینیم چی میگه. In his later years, the Stipler Gaon, Rabbi Yaakov Yisrael Kanievsky, rarely attended. Wow. I mean Kanievsky, right? همین Kanievsky که علام رفت. این پدرش. Right. میگه که چی outside of his family, his appearances in the bar mitzvah of a boy to whom he was not related was therefore a surprise to those present. The Stipler asked, to speak to the boy privately. He explained that 6 years earlier, he had seen this boy in the Lederman Shul to Veracruz on Yom Kippur holding a large sefer. The Stipler reprimanded the boy for learning, in fact, at the time when he should be praying to Sidur. However, the boy held up his sefer and showed that it was actually a Sidur that resembled the Gemara. The Stipler wished to apologize immediately, but according to the Jewish law, a minor does not have the capacity to forgive. The Stipler made a mental note of the boy's bar mitzvah date and میره یه روز گرمم بوده میره که to ask is درست تا بر میtzvah میشده میره اون شهر که ازش معذرت خواهی